قبل از انقلاب ایران آن چیزی که نزاع بود در بین جهان امویه، نزاع شدید بین اشاعره و بین سلفیه بود. اشاعره و حنبلی ها همون سلفیه، سلفیه همون وهابی ها. این بود و این اصلا دیگر فراموش شد بعد از انقلاب ایران. یعنی شما اگر برگردید از عصر احمد ابن حنبل و بعد عصر ابن تیمیه و بعد تا عصر محمد ابن عبدالوهاب، وهابیت با شیعه کار نداشت. وهابیت کارش تکفیر بقیه امویه بود. وهابیت کارش تکفیر اشاعره بود. اشاعره که 80% 90% جماعت امویه هستند. این انقلاب ایران که شد، این نزاع اصلا فراموش شد. وهابی و اشعری این چنین برادر شدن. بر علیه کی؟ بر علیه ما. این وهابیت که اصلا با ما کار نداشت. شما نگید که اینا من کربلا حمله کرد. کار اینا غارت کردن بود. اون مقدار که بر علیه کربلا کرده 100 برابرش در داخل عربستان بر علیه بقیه امویه کرده. اینا میرفتن هر قبیله را تاراج میکردن، زنهایشان را میگرفتن، مردان